سلام، امیدوارم حال شما خوب باشه. در این ویدیو هم میخوایم با همدیگه بررسی کنیم کشورهایی که بیشترین مدال رو در تاریخ المپیک به دست آوردن. قبل از اینکه برسیم به لیست 10 تای خودمون، یه آمار کلی از مدال آوران المپیک بهتون بدم. در آخرین رتبه 149 چند کشور به صورت مشترک حضور دارن. به عنوان مثال کشور توگو، کشور عراق که فقط تونستن یک مدال برنز به دست بیارن. به عنوان مثال کشور عراق در سال 1960 تنها مدال المپیکی خودش رو تونسته در رشته وزنه‌برداری به دست بیاره که اونم یک برنز بوده. اما کشور خودمون ایران در رتبه 49 قرار داره. بریم سراغ لیست 10 تای خودمون. شماره 10، کشور روسیه، 426 مدال که 149 تا مدالش طلاست. رتبه شماره 9، آلمان شرقی که در 5 دور حضور داشته، از سال 1968 تا سال 1988 و در این 5 دوره 615 مدال به دست آورده که 153 تای اون طلاست. رتبه 8، کشور مجارستان. مجارستانی که 491 مدال به دست آورده و 175 تا یا مدال طلا است. شماره 7، کشور آلمان. آلمانی که 615 مدال به دست آورده که از این 615 تا 191ش طلا است. رتبه 6، کشور ایتالیا. ایتالیا 577 مدال در المپیک به دست آورده که 206 تاش طلاست. شماره 5، فرانسه که 546 مدال به دست آورده و 212 تاش مدال طلاست و به خاطر مرغوبیت طلای بیشتر تونسته رتبه 5 رو مال خودش کنه، وگرنه در مجموع تقریبا 30 مدال از ایتالیا کمتر کسب کرده. شماره 4، کشور چین با 546 مدال که 244 تا اون طلاست در رتبه 4 قرار داره. داریم نزدیک میشیم به 3 کشور اصلی که بیشترین مدال رو در المپیک به دست آوردن. شماره 3، بریتانیای بزرگ که 851 مدال به دست آورده که از این 851 مدال 263 تای اون طلاست. رتبه 2، اتحاد جماهیر شوروی، 1010 مدال تونسته به دست بیاره که 395 تای اون مدال طلاست. و خب اطلاع دارید که کشور اتحاد جماهیر شوروی از هم پاشیده و دیگه چنین کشوری نیست، و اما با این حال هنوز رتبه دوم رو با 1000 مدال در اختیار داره. شماره 1، کشور آمریکا، 2523 مدال تونسته به دست بیاره که 1022 تا یه مدال طلاست. برای اینکه قدرت آمریکا رو بهتر متوجه بشید، در مجموع طلاها بیش از 1500 تا از رتبه دوم یعنی اتحاد جماهیر شوروی بیشتره. اتحاد جماهیر شوروی که دیگه به آمریکا نمیرسه چون وجود نداره. و بعد بریم سراغ کشور سوم، یعنی بریتانیای بزرگ، که تقریبا 2000 مدال کمتر از آمریکا داره و معلوم نیست چند سال دیگه میتونن آمریکا رو بگیرن یا اینکه اصلا میتونن به آمریکا برسن. امیدوارم که اطلاعات مفیدی بوده باشه و باز هم ما رو دنبال کنید.